دانشکده بودیم، صدای انفجار اومد، دویدیم اومدیم بیرون. یه پیرمردم که آبر بود و اینجا داشت میرفت خونه خواهرش. مثل اینکه از اساتید دانشگاه شریف هم بودن دیگه. ما بیرون دانشکده بودیم ولی اومدیم، مثل اینکه دانشگاه بچه‌ها میگفتن کلا شیشه ها لرزیده بوده، صداش یعنی کامل تا تو دانشگاه اومده بوده. مگه فقط یه مصطفی بوده؟ کشور ما پر از مصطفاست. نه، به هدفشون نمیرسن. هرگز به مقصد خودت نمیرسن. اگه مصطفی شهید میشه، اگه مصطفی احمدی شهید میشه، بعید ندانیم که مصطفی احمدی ها پشت سرش هست. با عرض سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز برنامه تلویزیون ایران من، گفتگوی امشبمون رو در ارتباط با حادثه که هفته گذشته در تهران اتفاق افتاد اختصاص دادم و این مطلبی است که در واقع در سال گذشته هم به دفعات تکرار شد و اون مسئله ترور و قتل یک محقق در واقع پروژه هسته‌ای ایران بود به نام آقای مصطفی احمدی روشن که در تهران در واقع هدف یک سوء قصد قرار گرفت و خودش و محافظ رانندش کشته شدند. همونطور که میدونید در سال گذشته مجموعاً 5 نفر از دانشمندان هسته‌ای ایران به شیوه‌های مختلف ولی بسیار مشابه هم به قتل رسیدند و این ترورها ادامه پیدا کرده. گمانه‌زنی برای اینکه در واقع مسببی که پشت این قتل‌ها و ترورها هست رو شناسایی بکنند از حدس و گمان فراتر نرفته و با وجودی که جمهوری اسلامی تا به حال دو بار ادعا کرده که عوامل این حوادث و این ترورها رو دستگیر کرده ولی به طور قطع ناظران در واقع بیطرف در این مورد مطمئن نیستند که واقعا جمهوری اسلامی موفق شده باشه که کسی رو به طور قطع دستگیر کرده باشه در ارتباط با این قتل‌ها. یک نفر رو قبلا تلویزیون جمهوری اسلامی در یک مصاحبه در واقع مسئولین اطلاعات رژیم معرفی کرده به نام آقای فشمی که بعد از مصاحبه هم اعلام کردن که او به اعدام شده. در اون مصاحبه ایشون گفته بود که از طریق اسرائیل، موساد اسرائیل استخدام شده بوده و برای دوره در واقع آموزشی به اون کشور هم فرستاده شده و دوره آموزشی رو در اسرائیل دیده. صحت و سقم اون خبر البته قطعی نیست و به ویژه اون شخص رو مطمئن نیستند که کسانی که ناظر هستند بر این قضایا که واقعا کسی بوده که عامل ترور بوده، ولی حدس و گمانهایی که در واقع در بعد از حادثه اخیر منتشر شده در روزنامه‌های معتبر دنیا به ویژه در فارن پالیسی و در نشریه تایم هفته گذشته روز شنبه منتشر شده همه در واقع انگشت اشاره رو به سمت اسرائیل گرفتن و تقریبا میشه مطمئن بود که به هر حال این ترورها وسیله عواملی که در تضاد هستند با پروژه هسته ایران طراحی و اجرا میشه. در گفتمانی که نیروی اپوزیسیون جمهوری اسلامی ازش استفاده میکنه و به کار گرفته هم حدس و گمانهایی بر این که چنین ترورهایی از طریق وسیله خود رژیم و عوامل رژیم جمهوری اسلامی صورت میگیره مطرح میشه که به نظر غیر منطقی میاد که جمهوری اسلامی بخواد دانشمندان هسته‌ای خودش رو از بین ببره در حالی که کشورهای خارجی و به ویژه اسرائیل هم از طریق مسئولین امنیتیشون و هم از طریق مسئولین در واقع نظامی اسرائیل هم در قبل اعلام کردن که یکی از روش‌های مقابله با پروژه هسته‌ای جمهوری اسلامی رو همین خرابکاری‌های از خارج می‌دونند و گرچه به طور رسمی دولت اسرائیل
هیچ وقت مسئولیت رو به طور قطع نپذیرفتن و در این حال تکذیب هم نکردن. این فرم در واقع کار دستگاه اطلاعاتی اسرائیل هست که در واقع به حدس و گمان مردم میگذارن، ولی در جوامع امنیتی دنیا و جوامع سیاسی و مفسرین خبر تقریبا یک عمل شناخته شده و پذیرفته شده است که اسرائیل بهش دست میزنه و گاهی اوقات در واقع مخالفین خودش رو در عمل با چنین حرکاتی از میان بر میداره. در این مورد هم کاملا در همون خط و در همون جریان است که الان دو سه سال هست که دولت اسرائیل نسبت به پروژه هسته ایران حساسیت نشون میده و گرچه هنوز مستقیما وارد یک برخورد نظامی با ایران نشده علارغم تهدیدات مختلفی که میکنن، ولی به نظر میاد که خرابکاری هایی از خارج صورت گرفته. یک نمونهش همون قضیه در واقع ویروس کامپیوتری است که در نیروگاه بوشهر اینها شروع کردن به نام استاکسنت و بعد همطور که میدونید در همین یکی دو ماه گذشته انفجارات مختلفی رو در پروژه‌های موشکی ایران انجام دادند که باز هم به طور قطع نمیشه گفت که چه کسی دنبالش بوده، کسی مسئولیتش رو به طور رسمی نپذیرفته، ولی به طور عام پذیرفته شده است که اینها هم جزئی از همون طرح و برنامه مقابله با پروژه هسته ایرانه. نکته قابل توجه این هستش که جمهوری اسلامی چندین سال هست که در واقع دستگاه امنیتی و دستگاه اطلاعاتی رژیم و وزارت در واقع اطلاعات امنیتی کشور به جای توجه به چنین وقایعی و به جای توجه به در واقع عملیات ضد اطلاعاتی که از خارج باید انجام بشه تمام فوکس و تمام توجهشون رو روی مخالفین رژیم در داخل کشور گذاشتن و به جای اینکه روی در واقع کارهای ضد اطلاعاتی مرسوم که توجه رو بیشتر در خارج از کشور بر روی در واقع نیروهای امنیتی خارجی و غیر ایرانی باید متمرکز بشه، اینها بیشتر توجهشون رو روی داخل گذاشتند. تعداد زیادی رو در ایران دستگیر میکنند به محض اینکه کسی یک جایی مطلبی بنویسه، نامه‌ای منتشر بشه، میرن و اونو دستگیر میکنن، ولی درست زیر چشمشون و به قول معروف در جلوی دماغ رژیم در تهران در نزدیکی به ساختمان وزارت اطلاعات هر از 5-6 ماه یک نفر رو میبینیم که ترور میشه و به قتل میرسه و اینها در واقع لطماتی است که به رژیم زده شده و لطماتی است که به پروژه هسته ایران وارد شده و هر واقع هدفش هم همین هست. به دو دلیل، یکی این که خب این افراد رو که درگیر هستن بعضیاشون واقعا محققینی هستن که روی پروژه کار کردن رو از بین میبرن و در مورد این آقای در واقع مصطفی احمدی روشن هم سوال هست که او در واقع یک محقق اتمی نبوده، یک مهندس شیمی بوده که کار در واقع اداری دولتی داشته، معاون تدارکاتی پروژه نتنز بوده، ولی مطمئنا اطلاعات زیادی رو داشته و بسیاری از خریدها رو که لازم دارن برای پروژه انجام میداده و به این شکل از بین رفته. یک اثرش هم تا که عرض کردم الیمینیت کردن و از بین بردن افرادی است که با پروژه هسته ایران در کار هستن و هدف دومش این هستش که به طور کل سایر محققین و سایر دانشمندانی که با پروژه احتمال داره بخوان همکاری کنن رو به این شکل بترسونن و اونها رو در واقع باز بدارن از نزدیک شدن به یک همچین پروژه‌ای. شق سوم قضیه هم البته این هستش که در کل در فضای ایران یک نوع بی‌ثباتی و بی‌اطمینانی و بی‌امنیتی ایجاد بکنن که خودش نشون داده این هستش که رژیم واقعا امکان کنترل رو نداره و امکان مقابله با چنین حرکت‌هایی رو از دست داده و این دیگه نشون میده که واقعا دستگاه امنیتی اطلاعاتی رژیم به طور کلی از کار خودش باز مونده و به کاری که واقعا قرار بوده بپردازه نمیپردازه و همطور که گفتم بیشتر فشارشون رو گذاشتن به داخل کشور و ناراضیان داخل کشور رو تحت فشار میگذارن به جای اینکه به کار اصلیشون که کار ضد اطلاعاتی است بپردازن.